سلام، این بار در آفساید سراغ فضاحت فیک نیوز اشپیگل در مدد رسانی به رژیم آخوندی خواهیم رفت. مجله اشپیگل که هنوز از زیر فضاحت خبرنگاری دروغ رلوتیوس بیرون نیومده بود، دوباره وارد یک ماجرای دروغ پراکنی، این بار علیه مجاهدین مستقر در آلبانی شد. ماجرا از این قرار بود که اواخر سپتامبر یک دفعه یکی از خبرنگاران این مجله به ذهنش میزنه که یک گزارش درباره مجاهدین تهیه کنه، همینجوری اتفاقی. اینکه در همون ماه سپتامبر به طور اتفاقی روزنامه ایندیپندنت هم یک گزارش علیه مجاهدین در آلبانی منتشر کرده بود و به طور اتفاقی الجزیره انگلیسی هم یک گزارش علیه مجاهدین پخش کرد و جواد ظریف هم همون گزارش ها رو توییت کرد، اصلاً ربطی به این ماجرا نداره. خلاصه اون زمان که ظریف دنبال این بود که با همه خبرنگارهای خارجی تحت امرش یک کمپینی علیه مجاهدین راه بندازه، یک دفعه اشپیگل هم یادش افتاد که درباره مجاهدین یک گزارش تهیه کنه. اول یک نامه میزنه به دفتر شورای ملی مقاومت در آلمان که قرار ملاقات بگیره، ولی بدون اینکه این ملاقات هماهنگ بشه و اصلا بگه که ملاقات برای چی هست، 30 سپتامبر میره اشرف سه در آلبانی و میگه که من اومده بودم اینجا درباره پناهندگان سوری گزارش تهیه کنم، بعد گفتم یک توکه پا هم بیام قرارگاه شما رو ببینم. از قبل هم با نماینده‌تون توی آلمان ملاقات کردم. گویا خیلی هم عجله داشته و گفته 2 اکتبر میخوام برگردم. بعد چک میکنم میگن خانم ما شما رو نمیشناسیم، با کی ملاقات کردی، به کی گفتی؟ خلاصه غریبه که نمیتونیم راه بدیم توی خونمون، برو هماهنگ کن بعد بیا. بعد فردای همون روز یک دفعه معلوم میشه که ایشون رفتن توی تیرانا با چند مزدور شناخته شده اطلاعات تحت عنوان اعضای سابق کمپ اشرف ملاقات کردند. یعنی افرادی که عرضه مبارزه نداشتن، توان فداکاری نداشتن، کم آوردن، ولی به جای اینکه برن دنبال زندگیشون دارن به رژیم آخوندی خدمت میکنند. مثلا یکیشون توی مصاحبه با اشپیگل خودش گفته که من ماهانه 350 یورو از مجاهدین پول میگرفتم، ولی وقتی به سفارت ایران مراجعه کردم که برگردم به ایران دیگه گفتن تو جاسوس ایرانی. یه جوری میگه که انگار سفارت ایران یک آژانس مسافرتی بوده که فقط میخواسته جواز سفر بهش بده. بابا سفیر همین سفارت رژیم در آلبانی رو چند وقت پیش دولت آلبانی اخراجش کرد به خاطر فعالیت‌های تروریستیش. هم اون رو هم معاون اطلاعاتیش رو اخراج کرد. البته گزارش اشپیگل روشن نمی‌کنه که خبرنگارش اینا رو چطوری یک روز توی تیرانا پیدا کرد. همون سفارش دهندگان گزارش رد این نفرات رو بهش دادن، سفارت رژیم بهش داده، معلوم نیست. حالا خود گزارش چی است؟ یک آبگوشت بزباشی از تمام دروغ‌هایی که میشه توی تخیلات تولید کرد. براتون میخونم. مثلا گزارش با این جمله شروع میشه که یک جایی در شمال غربی آلبانی زنان و مردان عجیبی زندگی میکنند که هفته‌ای 3 بار تمرین بریدن گلو با چاقو، شکستن دست و درآوردن چشم با انگشت و پاره کردن دهان تا لب گوش تمرین میکنند. یعنی یه چیزی که اگه تو توی قرون وسطا هم این رو درباره یکی میگفتی به جرم دروغ بستن شاید آتیشت میزدن. بعد اونم چی؟ هفته‌ای 3 بار. آخه مرد حسابی، زن حسابی، تو اصلا تصور کردی که هفته‌ای 3 بار چشم در آوردن رو چجوری میشه تمرین کرد؟ ولی برای اینکه باورپذیر بشه و بگه من برنامه هفتهشون هم دقیق میدونم، گفته هفته‌ای 3 بار. یا مثلا در جای دیگه میگه اغلب نفرات داخل کمپ نه موبایل دارن، نه ساعت دارن از این ساعت‌ها و نه حتی تقویم. بعد آخه خودش چند خط پایین‌تر توی همین گزارش میگه ولی بسیاری از اونها در شبکه‌های اجتماعی مثل توییتر، فیسبوک، تلگرام فعالیت میکنند. یعنی همون کسی که توی گزارش الجزیره ژست میگرفت و میگفت به لحاظ سایز پروژه اینا 1000 تا اکانت دارند، الان همون نفر رفته به این خبرنگار گفته اینا ساعت و تقویم ندارن. یعنی این نفر
مرزهای بلاحت رو فرسنگ‌ها جابجا کرده. آخه تو به من بگو چطوری میتونه یک نفر با توییتر و فیسبوک کار کنه ساعت و تقویم نداشته باشه؟ یا در جای دیگه درباره مخارج کمپ اشپیگل میگه مجاهدین گفتن که مخارجشون رو از طریق حامیان مقاومت در داخل و خارج تامین میکنند، ولی بلافاصله اشپیگل اضافه میکنه که کارشناسان امنیتی اما میگویند آمریکا و عربستان و اسرائیل به اینها پول میدهند. بعد کارشناسان امنیتی رو تو از کجا آوردی توی این گزارش؟ بعد کی هستن اینا؟ اسمشون چیه؟ کجایی هن؟ نکنه که اینها مال رژیم ایران هستن؟ بعد سندش چیه؟ جالبه خودش هم مینویسه که سندی برای این حرف نداریم. بعد اگر تو سندی نداری همه چیزش هم مجهوله، پس چرا میاری توی این گزارشت؟ مگر اینکه یک قصد و غرضی در کار باشه. باز جای دیگه در همین گزارش میگه در سال 2007 در حالی که نام مجاهدین در لیست تروریستی آمریکا بود، یگانهایی از مجاهدین در یک قرارگاه نظامی در صحرای نوادای آمریکا آموزش‌های نظامی می‌دیدند. کدوم یگان؟ کدوم سند؟ بابا آخه اینا که سال 2007 توی اشرف در عراق بودن. کی رفتن؟ کی اومدن؟ چی شدن؟ هیچ. اشپیگل نیازی نمی‌بینه که توضیح بده که این ادعاها رو چطور باور کرده و فقط یک طرفه تریبونش رو در اختیار دروغ‌های مورد پسند خامنه‌ای قرار داده. آخه تو که توی کمپ نرفتی، با یک نفرم توی کمپ صحبت نکردی، حتی یک عکس که یکی از این ادعاها رو ثابت کنی نداری، بعد این همه فیلم که خبرنگارهای دیگه رفتن توی کمپ گرفتن رو ول کردی، رفتی سراغ افرادی که خودشون اعتراف کردن با سفارت ایران در تماس هستن، بعد حرفای اونا رو نوشتی. حالا جالب اینه که بنا به گفته هیئت مدیره اشپیگل قرار بوده که این گزارش در 24 نوامبر 2018 منتشر بشه، اما به هر دلیلی اون موقع دست نگه می‌دارن و گزارش رو منتشر نمی‌کنن. اما باز به طور اتفاقی ترجمه فارسی بخشی از گزارش که مصاحبه با یکی از همین مزدوران بوده در همون روز در سایت‌های زنجیره‌ای وزارت اطلاعات منتشر میشه. یعنی ظاهراً اشپیگل به سفارش دهندگان این گزارش در وزارت اطلاعات اطمینان داده بود که حتما گزارش رو منتشر میکنه. اونا هم ترجمه فارسی کردن، گفتن ما هم همزمان با شما میزنیم، که اون روز که شده گفتن 1 2 3 اینا زدن اون نزده. این سوتی رو هم اشپیگل هیچ توضیحی نمیده که چطوری ترجمه فارسی مصاحبهش قبل از اینکه توی مجله خودش چاپ بشه سر از سایت‌های اطلاعات در آورده. کامپیوترشون هک شده، اطلاعاتشون نشر کرده، یا اینکه سند شده دیگه، اینا معلوم نیست. ولی حالا میرسیم به این سوال که چرا گزارش رو الان چاپ کرده اشپیگل؟ بله، بعد از نزدیک به 3 ماه از زمان اصلی چاپ، بالاخره بعد از کنفرانس ورشو و کنفرانس مونیخ و تظاهرات‌های پی در پی مقاومت ایران که رژیم بدجوری منزوی شده و مقاومت ایران به عنوان آلترناتیو خیلی بولد میشه، همون گزارشی که از مدت‌ها در آب نمک خوابونده بودن رو با اضافه کردن یک جمله که مثلا نشون بده این گزارش خیلی بروزه چاپ میکنن تا به کمک رژیم بیاد. نکته مهم اینه که در همین مدت مجاهدین بارها هیئت مدیره اشپیگل رو دعوت کردن که خودت پاشو برو آلبانی، برو تو کمپ مجاهدین، همه چیز رو از نزدیک ببین که حداقل گزارش خودت مستند بشه. ولی به نظر میرسه که اشپیگل تصمیمش رو گرفته بوده و به این درخواست ها هم توجهی نمیکنه. و نکته آخر در مورد نویسنده این گزارش، یعنی خانم لویزا هومریشه. این خانم خبرنگار یا به اصطلاح خبرنگار به گفته خودش بیش از 2 ترم، یعنی بیش از 1 سال در ایران بوده. مثلا اینجا میگه من میتونم از حضور 2.5 سالم در ایران تایید کنم که فلان و فلان. ایشون از طرفداران سرسخت مماشات با رژیم و مذاکره و برجام و خلاصه باند روحانیه. خودش گفته دوستان زیادی از طیف اصلاح طلبان حاکمیت داره. مثلا اینجا توی یک توییت میگه دوستان لیبرال رفرمیست من در تهران میگن ایران نباید به آمریکا اعتماد کنه.
اعتبار آمریکا از بین رفته. در انتخابات روحانی هم در سال 96 در ایران حضور داشته، براش تبلیغ میکرده، در صفهای رأی حضور داشته. مثلا اینجا میگه ما 20 دقیقه در صف رأیگیری بودیم. از مخالفان خروج آمریکا از برجام بوده و در مقالاتی که در این باره نوشته از قول مردم ایران می نویسه که آمریکا با تحریم‌هاش مردم ایران رو هدف قرار داده و نه رژیم رو، یا اینکه آمریکا آینده 80 میلیون ایرانی رو از بین برد. یعنی خلاصه توی مقالاتش کاملا رژیم رو در میبره و همه چیز رو گردن تحریم‌های آمریکا میندازه. ایشون همچنین از مخالفان سرسخت قیام مردم ایران با هدف براندازی در دیماه گذشته هستند. در همون روز قیام می نویسه چرا این قیام ضد رژیم نیست؟ یا دوباره در همون روز علیه مواضع دولت آمریکا در حمایت از قیام مردم می نویسه مردم ایران بر نخواستند اونطور که ترامپ میگه، بلکه ایران یک جامعه پویا داره که فرصت‌های زیادی برای اصلاحات و پیشرفت ایجاد کرده. همچنین باز در مقاله دیگه‌ای که درباره قیام نوشته تأکید میکنه که خیلی از دانشجویان انجمن اسلامی با اون تماس داشتند و گفتند که از این قیام چیزی به جز خشونت بیرون نمیاد و ما این قیام‌ها رو مثبت نمیدونیم. این خانم خبرنگار در زمان طولانی حضورش در ایران زبان فارسی رو هم یاد گرفته و در تظاهرات حکومتی 22 بهمن هم شرکت داشته و خیلی هم ازش تعریف میکنه. مثلا اینجا میگه اینجا خانم ها خیلی امنیت داشتند، از خارجی هم خیلی استقبال شد، هیچ کنترل شدیدی هم نبود. همچنین اونقدر به زنان بسیجی نزدیک شده بوده و اعتمادشون رو جلب کرده بوده که اون رو یک سفر راهیان نور هم بردن مناطق مرزی که بعد درباره این سفر هم این خانم یک گزارش منفی منتشر کرده بود. یعنی جایی تعجب نداره که چرا اشپیگل این خانم رو برای این کار انتخاب کرده که در شرایطی که رژیم ایران بیشتر از هر زمان دیگه‌ای منزوی شده این جعلیات رو سرهم کنه تا تنها آلترناتیو نظام رو بدنام کنه. اما در عمل این خانم با تهیه این گزارش سفارشی تیر خلاص رو به رزومه خبرنگاری خودش شلیک کرد، چون این گزارش رو تقریبا فقط همون سفارش دهنده ها تحویل گرفتند. سایت های زنجیره حکومت ایران مثل خبرگزاری سپاه پاسداران یا فارس که اون رو با آب و تاب بازنشر کردند و بی آبرویش برای اشپیگل و لویزا هومریش باقی موند. چون تا جایی که به مجاهدین برمیگرده، دهها گزارش خبرنگاران خارجی و بازدید شخصیت‌های خارجی و مردم آلبانی از کمپ اشرف حقایق اونچه که در اونجا میگذره رو در معرض قضاوت مخاطبان قرار داده. ولی در مورد دروغ‌های نخنمای اشپیگل، اگر دروغ انفجار حرم امام رضا و زنده به گور کردن کودکان کرد دوام آورد، دروغ‌های اشپیگل هم دوام خواهد آورد. خدا نگهدار.